سلام. دکتر شریعتی میگه برای خراب کردن یک فکر یا یک آدم بهش حمله نکن، ازش بد دفاع کن. چی شد؟ بهش حمله نکن، ازش بد دفاع کن. مقصد شیراز، هدف شرکت در کنگره بزرگداشت 14600 شهید استان فارس و هیئت همراه یکی از سران سه قوه نظام جمهوری اسلامی ایران را همراهی می‌کردند. علی لاریجانی حتی در آسمان هم به فعالیت‌های کاری در حوزه وظایف نمایندگیش می‌پرداخت. جالب، این نگاه تملق‌آمیز فقط برای اینه که لاریجانی یه نصف روز رفته شیراز. در آسمان و بدون از هر گونه هماهنگی با رئیس دفتر و بدون مزاحمت‌های تلفنی با رئیس قوه مقننه جلسه گذاشتن. راستشو بخواید، من جای رئیس مجلس بودم از سازندگان این برنامه کلی شاکی می‌شدم که چرا نفس آدم ها رو اینطوری قلقلک میدیدین خدمت یا این جمعون خودش رو جا میزنه به عنوان برادرزادی فرمانده نیروی انتظامی و کلی هنرمند رو به وعده های مختلف فریب میده. آقا من احمد مقدم هستم، برادر سعد مقدم، مجوز اسلحه‌ای، مجوز نمیدونم همه چی دیگه، هواپیمایی فلان. من یه طرح هم بهتون میدم. چه تلفن خوبی. گفت ما جای خالی داریم، میتونیم برات یه طرح دیگه هم برات چیز کنیم. تلفن ما رو هم گرفت و گفتش که طرح ترافیکی چیزی خواستیم. عجب آدم حق بازیه، چقدر سر این تفلکی هنرمندای ساده رو گول مالونده. ولی توی چیزی موندم، این هنرمندا نمیدونستن که برای کارشون نباید از راه‌های عجیب و غیرقانونی استفاده کنند. نکنه اینا میخواستن قانون یه جورایی دور بزنند و طرحه رو به دست بیارن که از قضا رو دست میخورن. فرصت سوء استفاده کردیم البته، ولی خب حالا سوء استفاده شد نتیجه اینجا آفریقای جنوبی 350 متر فضای اجاره شده که شرکت‌های ایرانی تولید کننده تجهیزات پزشکی کالاهاشون رو نمایش بدند، اما حدود 100 متر این فضا خالی مونده. به دلیل تداخلی که در واقع این نمایشگاه با اون نمایشگاه ایران هلسمون داشته، یک دو تا در واقع شرکتون چنین مشکل رو پیدا کردن. واسه هر متر این فضا ما $500 پرداخت کردیم، یعنی $50,000، یعنی 50 میلیون تومان. جان 50 میلیون ناقابل که اینقدر شلوغ کردن نداره، جای دوری نمیره. آها بله، خب آره. تو تجمعات و مراسم های تقسیم کار نانوشته اتفاق افتاده. شعار دادن به عهده یه گروه، اتو کشیده ایستادن و خیلی شیک و پیک تماشا کردن کار یه گروه دیگه. اینا برعکس وایساده بودن. اگه به نظرم تو اون جهت وای میسادن همشون تکبیر میگفتن، ولی اینجا چون روبرو مردم وایساده بودن یه ذره تکبیر دیگه حال نداشتم. نه نمیدونم، حالا به احساسم اینه. البته من دادم. ما سرگرم مسائل در واقع دیگه بود. زنیای کار دیگه. دانشگاهی بودیم. سریال مختارنامه خب انصافاً کار فاخر و بزرگیه، طوری که بعضی وقتا هم که گاف میده انصافاً درست و حسابی گاف میده. مثلا سر مزار زن و فرزند کیان ایرانی پرچم ایران رو میذارند، همین پرچم سرنگ، و در حالی که پرچم ایران تو دوره قاجار این شکلی میشه و 100-150 سال بیشتر عمر نداره، قبلاً یه شکل دیگه بوده کلن. شاید هم برای نزدیک کردن دوران مختار به دوران فعلی این کارو کردند، کسی چه میدونه. برای شروع درختا رو میکنی میریزی وسط زمین، با حوصله آتیش میزنی. چی؟ شهرداری میاد جلو تو میگیره؟ بعیده. این آیتم چند ماه پیش ما بود که گفتیم یه زمینو که قرار پارک بشه چطور میشه به خاک و خون کشید و بعدش هم یه برج از دلش در آورد، یادتونه؟ شهرداری با توجه به مسئولیت‌هایی که داره هر چند وقت یک بار به این باغ‌ها به جهت اینکه ساخت و ساز غیر مجاز و بحث تصرف اراضی در اونها صورت نگیره حتما میاد. این وعده‌های مسئولان مثل هزار وعده خوبرویان به جایی نرسید که نرسید. تازه فعالان بینسازی باغات تهران به بیابون و برج توی همون منطقه و جلوی چشم همون مسئولین دارن باغ‌های دیگری رو تشنه تشنه هلاک می‌کنند. از مسئولان خوبرو درخواست میکنیم لااقل وعده هاشون رو برای پخش در برنامه هفته بعد به گوش ما برسونند، تا ما هم در چارچوب اطلاع رسانی جامع، سریع و دقیق به گوش شما برسونیم. مشکل که زیاد داریم، ولی من عادتم این نیست که مشکلات رو به مردم بگیم. مشکلات جز اونهاییست که ما در جلسات کارشناسی با مسئولین مربوطه بود اونجا بحث کنیم،
حتما چالش داره و چالشش باید اونجا باشه. باریکلا احسن. خلاصه ای که پیدا شد به حرف ما گوش کنه و دعواها رو از توی جلسات به میون مردم نکشه. البته چون ما مثل مار گزیده از ریسمون سیاه و سفید میترسیم، صبر میکنیم ببینیم فقط حرفه یا در عمل انشالله. اینا یا دیشب دیر وقت رسیدن، یا شب توی هتل زیادی بیدار موندن، یا حرفای مسلسلوار مسئولان محترم ایرانی انقدر رویایی بوده که اونا رو به رویا برده. نظر شما چیه؟ خداحافظ.